اگه بخوام فقط یه سوپر پاور داشته باشم اون قدرت برنامه‌ریزی کردنه. میتونم ادعا کنم که توی یه زمان کم جوری برای یک امتحان برنامه‌ریزی میکنم که در پایان مطمئنم اون امتحان رو پاس میکنم. سلام، اسم من نیلوفره و توی این ویدیو من میخوام بهتون نشون بدم که چجوری توی یک ماه تونستم توی آزمون B2 گوته این نمره ها رو به دست بیارم. خب بچه‌ها میدونین دیگه وقتی من میگم یک ماه منظورم نیست که شما یک ماه آلمانی بخونی و بعد B2 بگیری، نه، قطعا نه. منظورم اینه که شما حداقل باید یک سال درگیر آلمانی خوندن باشی و بعد حالا توی یک ماه میخوای مباحث آزمون رو جمع کنی و امتحانتو بدی و تموم شه بره پیکارش. این کارنامه منه. همونطور که میبینی من توی شهر برن امتحان دادم و خیلی میترسیدم برم امتحان بدم، واسه همین اینقدر طولش دادم، چون من حدود 2.5 سال که شروع کردم به آلمانی خوندن و تازه همین چند ماه پیش رفتم امتحان دادم، چون همه میگفتن که آره امتحان B2 خیلی سخته و تو باید مثلا روزی 6 ساعت درس بخونی، 3 ماه خودتو قرنطینه کنی و از این حرفا. از اون طرف هم من مدرک رو خیلی سریع لازم داشتم که بخوام تمام مدارکمو بفرستم برای نظام پزشکی اینجا و در واقع پروسه معادل سازی رو شروع کنم. واسه همین یه روز گفتم که اوکی من دیگه میخوام ثبت نام کنم، چون وقتی که آدم یک ددلاین داشته باشه دیگه مجبوره که درس بخونه. رفتم ثبت نام کردم. هزینه آزمونم حدود فکر کنم اگه اشتباه نکنم 390 فرانک بود که خب واقعا هزینه کمی نیست برای کسی که تازه مهاجرت کرده و اینجوری بودم که من باید این امتحان رو بار اول پاس بشم. روزی که من ثبت نام کردم تا تاریخ امتحانم دقیقاً 1 ماه و 1 هفته زمان داشتم. حالا چرا میگم 1 ماه و 1 هفته؟ به خاطر اینکه من همش این کارو میکنم. وقتی که مثلا یه ددلاینی دارم سعی میکنم همیشه مثلا 2 روز تا 1 هفته زودتر شروع کنم. توی این تایمی که تو بر خودت مشخص کردی بعضی روزا اصلا نمیتونی درس بخونی یا مثلا حالا یه چیزی پیش میاد اصلا حالت خوب نیست نمیتونی درس بخونی و اگه تایم اضافه نداشته باشی، یعنی برای روز مبادا زودتر شروع نکرده باشی، کل برنامه‌ات به هم میریزه. علاوه بر اون من همیشه 1-2 روز آخر رو میذارم برای دوره، چون بچه‌ها دوره خیلی مهمه. یادمه که یه روز کامل نشستم فقط برنامه‌ریزی کردم. به این فکر کردم که باید از کجا شروع کنم و چی رو بخونم، چون میدونین دیگه مباحث B2 خیلی زیاده، یعنی همه ما شاید مثلا خونده باشیم تا یه جایی، بعد وقتی که به امتحان میرسیم نمیدونیم چجوری مطالب رو توی ذهنمون جمع کنیم. من از وقتی که یادمه همیشه خودم برای خودم برنامه‌ریزی کردم. یعنی حتی دوران کنکور مدرسه ما اینجوری بود که هر کدوممون یه مشاور داشتیم که برامون برنامه‌ریزی می‌کرد، بهمون میگفت که در طول هفته چی بخونیم، چیا رو بخونیم و من یادمه که حتی 1 بار هم به برنامه‌ریزی این مشاورها گوش نکردم و خیلی برام بدیهی بود که باید خودم برای خودم برنامه‌ریزی کنم، چون خودم کسی هستم که میدونم کجاها رو بیشتر ضعف دارم و کجاها رو باید بیشتر بخونم. خب در نهایت هم میتونم بگم که برنامه‌ریزی برای کنکور جواب داد و دندون پزشکی قبول شدم. حالا بریم سراغ امتحانمون. بچه‌ها ما برای این برنامه‌ای که من میخوام بهتون بگم به 3 تا چیز نیاز داریم. اولیش دفتر. دومیش کتاب پروژکت B2. این کتاب خیلی کتاب در دسترسیه. من اینو از ایران خریدم و فکر کنم تقریبا تمام کتاب فروشی‌ها داشته باشنش، که تشکیل شده از 15 تا تست شبیه سازی شده به تست B2 گوته. و سومین چیزی که بهش نیاز داریم برگه‌ایه که من توی دیسکریپشن براتون میذارم که در واقع برگه برنامه‌ریزیمونه. این برگه من اومدم از روز اول تاریخ امروز رو مثلا انتخاب کردم 15 فوریه تا 1 ماه و 2 روز دقیقاً که میشه 19 که روز امتحانمونه. دقیقاً 32 روز ما وقت داریم. همطور که میبینین توی روز اول نوشتم لزن، هاغن و überprüfung یا همون مرور و جلوش هم درصده که اون بعد شما درصد رو جلوش مینویسین و روز دوم schreiben, sprechen و überprüfung. همینطور به ترتیب روز سوم، روز چهارم
یعنی یک روز در میون ما lesen hören و schreiben sprechen میخونیم و پایان هر روز هم یک مرور کوتاه داریم. میرسیم به دو روز مونده به امتحانمون که 2 روز آخر رو فقط برای مرور میذاریم. اینجوری ما میتونیم هر 15 تا درس اون کتاب پروژه بتسوای رو کاور کنیم. خب حالا الان اولین روز درس خوندنمونه، روز لزن و هوغنه و ما وقتی از صبح بیدار میشیم میخوام بهتون بگم که چی کار میکنیم. طور که میدونین لزن تشکیل شده از 4 تا تایل که هر تایل زمان مخصوص به خودش رو داره. بنابراین شما صبح که بیدار میشی قشنگ شروع میکنی از تایل اول حل کردن تمرینات با تایم خودشون. یعنی پس ما دور اول بدون اینکه اصلا توجهی کنیم به اینکه چیا رو بلدیم و چیا رو بلد نیستیم شروع میکنیم به حل کردن تمرینات. وقتی که تموم شد اون 4 تا تایل لزنمون تموم شد، حالا تصحیح میکنیم. این کتاب پروژه خوبی که داره قشنگ جوابا هم داره، یعنی شما خیلی راحت میتونی تایلا رو خودت در واقع تصحیح کنی. بعد از اینکه تصحیح کردی درصد میگیری و درصد رو جلوی اون حالا توی اون برگه برنامه‌ریزی جلوی مثلا لزن می‌نویسی، چه میدونم مثلا 70%. این شد دور اولمون که ما قشنگ با شرایط امتحان نشستیم و اون 4 تا تایل لزن رو حل کردیم. دور دوم وقتی که شما میای و هر متن رو با دقت میخونی. یعنی دور اول خب آدم معمولا تون میخونه، زیر چیزایی که مهمه رو خط میکشه و رد میشه، ولی دور دوم میای اون متن رو کامل و با دقت میخونی. زیر لغاتی که بلد نیستی رو خط میکشی یا حالا هایلایتشون میکنی. اما چیزی که راجع به این نکته مهمه اینه که شما نباید زیر هر لغتی رو خط بکشی. بعضی لغت‌ها مهمن و بعضی‌ها اصلاً مهم نیستن. با اینکه لغت خیلی طولانی و قلمبه سلمبه به نظر میرسه و تو اصلا معنیشو بلد نیستی، ولی اصلا لغت مهمی نیست. این مسئله اینه که من اصلا لازم نیست که معنی این لغات رو بلد باشم. توی توانایی من در فهمیدن کل موضوع هیچ کمکی نمیکنه. در واقع این لغت‌ها فقط وجود دارن برای اینکه حواس شما رو پرت کنن و زمان شما رو بگیرن. شما باید فقط روی لغاتی تمرکز کنین که معنیشون رو بلدین و با استفاده از اون لغات سعی کنین که متوجه بشین کل متن راجع به چیه. 90% موارد همین تکنیک جواب میده. یعنی شما فقط با اون لغاتی که داخل متن هست و شما معنیش رو بلدی یا میتونی معنیش رو حدس بزنی، کامل متوجه میشی که موضوع راجع به چیه و سوالا رو هم راحت میتونی جواب بدی. یه سری کلمات هم هستن که واقعا مهمن و تو معنیشون رو ممکنه بلد نباشی. مثلا برای من اینجوری بود، هر چیزی که توش نمن داشت رو من تقریبا بلد نبودم و به نظرم مهم بود. ausnehmen, rausnehmen, annehmen, einnehmen, بلانمن. یک سری قیدها هم هستن که خیلی مهمن بچه‌ها. قیدها خیلی مهمن. همین که به شما کمک میکنن سوال رو متوجه بشی، چون مثلا گاهی وقتا توی سوال یه قیدی میاد که شما اگه معنیشو بلد نباشی کل سوال رو متوجه نمیشی. از قید براتون مثال بزنم، قید فوریگند مثلا من معنیشو قبل اینکه شروع کنم به خوندن این کتاب بلد نبودم. یا قید ausschließlich oh my god ausschließlich که معنیشه exclusively یا مثلا اختصاصاً. یه سری اصطلاحات یا مثلا جمله ها هم هستن که خیلی مهمن و باز توی فهمیدن سوال یا فهمیدن موضوع به ما کمک میکنن. مثلا اصطلاح das steht außer Frage که میشه مثلا هیچ شکی توش نیست و من همیشه معنی این رو یادم میره. دیگه هم که به ما کمک میکنه متوجه بشیم کدوم لغت معنیش مهمه، لغاتی هستن که زیاد تکرار میشن. مثلا شما 2-3 تا از این مدل تستا رو حل میکنی و یه لغتی همیشه هست که همیشه توی متن داره تکرار میشه و تو معنیشو بلد نیستی، احتمالاً اون لغت مهمیه. خب حالا وقتشه اون لغاتی که هایلایتشون کردی رو توی اون دفتری که بهت گفته بودم وارد کنی.
که یک خلاصه شخصی سازی شده از تمام لغاتی که تا الان بلد نبودی داشته باشی که در پایان بخوایم مرورشون کنیم. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که لغت تنها معمولاً اونقدر خوب تو ذهن آدم نمیمونه. شما یه لغتی رو پیدا می‌کنی، می‌نویسی همینجوری رندوم تو دفتر، جلوش هم معنی فارسیش. اون لغت رو حتی اگه حفظش کنی نمیدونی چجوری باید توی جمله ازش استفاده کنی، بنابراین اصلا به دردت نمیخوره. بنابراین کاری که من همیشه میکردم این بود که میومدم لغت رو مینوشتم، جلوش معنی حالا فارسی یا انگلیسیش رو مینوشتم و بعد یک جمله کوتاه مینوشتم که این کلمه توش وجود داشته باشه، در واقع یک مثال خیلی کوتاه. این باعث میشه شما نه تنها اون کلمه رو حفظ کنی، بلکه میدونی که چجوری ازش توی جمله استفاده کنی و بعداً اصلا شاید توی مثلا شرایبن اسپریشنت هم ازش استفاده کنی که خب خیلی سطح کارتو میبره بالا. خب تا اینجای کار ما لزن رو خوندیم. میتونی با افتخار جلوش یک تیک بزنی و بری سراغ هاغن. بچه‌ها هاغن نقطه ضعف منه و من اصلا دوستش نداشتم و اوایلم که شروع کرده بودم به خوندن این کتاب کلی اشتباه داشتم. یعنی اینجوری بود که گاهی وقتا زیر 60% حتی میزدم، چون اصلا نمیتونستم تمرکز کنم و متوجه بشم که چی میگن و سوال ازم چی میخواد. بعد فهمیدم چیزی که مهمه اینه که باز مثل لزن شما متوجه بشی که کل موضوع راجع به چیه. یعنی اون دو نفر حالا یا اون یه نفر داره راجع به چی کلا صحبت میکنه. توی هاغنایی که یه بار پخش میشن خیلی مهمه که شما حواستون به اون چیزی باشه که همین الان داره پخش میشه. مثلا اگه شما سوال اول رو متوجه نشدی جوابش چیه، باید ازش بگذر مووان کن خیلی سریع، چون هم اون سوال از دست میدی هم همه سوالای بعد رو. هاغنایی که یه بار پخش میشن خیلی مهمه که تو تمرکزت رو بذاری روی هر چیزی که داره از بلندگو برات پخش میشه. هاغنایی که 2 بار پخش میشن خب یک کمی از این لحاظ راحت ترن. من این کارو میکردم، بار اول قشنگ چشمو میبستم، کامل تمرکزم رو میذاشتم روی صحبتی که داره میشه توی اون حالا فایل صوتی. قشنگ حواسم سر این بود که موضوع راجب چیه و راجب چی داره صحبت میشه. و دور دوم که پخش میشد میومدم دونه دونه با سوال چک میکردم و سعی میکردم که سوالا رو جواب بدم. اولش خیلی اشتباه داشته باشین، چون اگه اشتباه نکنم 1-2 تا درس اول این کتابم یه کمی سخته، ولی ناامید نشین، آخرش کاملا پیشرفتتون رو میبینین. خب دور اول که ما با شرایط امتحان مثل لزن با شرایط امتحان قشنگ سوالا رو جواب دادیم. حالا میریم سر دور دوم. دور دوم خیلی این کتاب اینجا خیلی خوبه، به نظر من یه مزیت خیلی بزرگی داره و اون اینه که متن تمام هاغنا رو داره. یعنی شما میتونی بذاری پلی بشه و بعد با متن گوش بدی و اینجوری تمام لغاتی که توی اون هاغن اومده بود و تو بلد نبودی رو به چشم میبینی و اینجا هم باز میتونی زیر لغاتی که بلد نیستی رو خط بکشی و بعد دوباره وارد دفترت کنی. خب تا اینجای کار ما فهمیدیم که چجوری هاغن و لزن رو کاور کنیم. علاوه بر اون یک گنجینه خیلی مهم از لغاتی داریم که بلد نبودیم تا الان و قراره که احتمالاً خیلی تکرار بشه توی تستای بعدی. من معمولاً وقتی که هاغنم هم تموم میشد مثلا ساعت 4-5 اینا بود، خب وقت داشتم بازم، یعنی کل غروب و وقت داشتم دوباره که درس بخونم. می اومدم یا خلاصه هامو میخوندم، یعنی خب من در طول این 2.5 سال که امتحان یعنی کلاس دوام میرفتم یه سری خلاصه جمع کرده بودم، اونا رو مرور میکردم یا اینکه میومدم لغات رو مرور میکردم. بچه‌ها من لغات رو با یک اپلیکیشنی به نام اپلیکیشن بیاموز میخوندم. این اپلیکیشن از قسمت‌های مختلفی تشکیل شده. من بیشتر این قسمت کلمات شما رو استفاده می‌کردم. می‌بینین دیگه اینجا از اول اومدم اول منشن می‌خوندم، بعد زیشا. از اول اومدم تمام درس‌ها لغاتش رو وارد این اپلیکیشن کردم. مثلا زیشا 7 رو می‌بینیم کلی برمون در واقع امکان تمرین گذاشته. مثلا گام اول مرور لغات. همینجوری لغات رو شما میتونین دونه دونه مثلا فلش کارت مرور کنین که برای هر کدوم مثال هم داره و
میتونین حتی به صورت مثلا فلش کارت در واقع تمرین کنین که اینجا معنیشو داره، مثلا میتونین اینجوری تمرین کنین. خیلی این برای من مفید بود و شخصی سازی برنامه هم که میگم منظورم دقیقا همینه که این قسمت آزاد برنامه رو شما طبق نقطه ضعف‌های خودتون بچینین. خب تا اینجای کار روز اول برنامه‌مون تموم شد. ما تونستیم یک درس از لزن و هوگن رو بخونیم، علاوه بر اون نکته هاشو جمع آوری کنیم که بعداً اون نکته ها رو بخوایم مرور کنیم. بریم سراغ روز دوم که روز شرایبن و اسپرشنه. من این روز رو خیلی دوست نداشتم چون واقعا باید از مغزت استفاده کنی و بنویسی یا حرف بزنی. چون یک کمی توضیحات راجبشون زیاده، ترجیح میدم که یه ویدیو دیگه راجب شرایبن و اسپرشن بنویسم که دیگه ویدیو زیادی طولانی هم نشه. خب اگه تا اینجا این ویدیو رو دیدی احتمالاً چیزی که گفتم به دردت خورده یا هم این که کلاً آدم با شخصیت و زیبایی هستی. من این ویدیو رو حتما برای دوستات کسایی که امتحان B2 دارن بفرستی، سابسکرایب کنی و نظرت رو حتما برام کامنت کن. مرسی، تا ویدیو بعدی، خداحافظ.